شاید با خودت فکر کنی این فرم صورت رو هیچ مدل مویی تغییر نمیده. تا آخر این ویدیو همراه باش، فرم صورت رو برات تحلیل میکنم. در نمای نیمرخ فاصله بین ابرو و شقیقه خیلی کمه و در نمای تمام رخ فرم صورت الماسی شکله. همونطور که دارم نشون میدم بایستی از یه فید های تمپل استفاده کنیم روی قسمت شقیقه و برای ریشش هم چون ریشه ناقصی داره بایستی از یه فید زاویه فک استفاده کنیم که نقطه قوت اون قسمت بیشتر به چشم بیاد. علاوه بر این چون تو کوتاهی قبلی خیلی مش رو کوتاه کرده بود و چون ضعف بزرگی گوش داره بایستی حجم مو رو تو قسمت بغل سر نگه داریم و از یه مدل موی استفاده کنیم که فاکتور عرضی ایجاد کنه تو قسمت‌های بغل سر. همونطور که می‌بینید از این مدل موی ساید پارت با یه شکل گوشه‌دار استفاده کردیم که فرم صورت عریض‌تر خودش رو نشون بده و فاکتور عرضی ایجاد بشه. یه فید های تمپل روی قسمت شقیقه و یه فید زاویه فک روی قسمت برآمدگی گونه فرم صورتش رو متعادل می‌کنه و ضعف چهرهش رو کمتر می‌کنه. اگه تو هم مشکل مدل مو داری فرقی نداره چه جنس مو و فرم صورتی داری، فقط کافیه کانال رو سابسکرایب کنی و برای مشاوره مدل مویی کلمه آنالیز رو کامنت کن، راهنماییت. ارادت، امیر معریف.